آقا جان میخوام برم پام راه نمیره. دیگه ما از یتیمای کوفه که کمتر نیستیم، کاسه های شیرشون آوردن در خانه. ببینید عین تاریخ و عین مقتلی که ثبت شده. طبیب گفت به همه بگید برن سر و صدا برای آقا خوب نیست، باید استراحت کنه. امام مجتبی اومدن فرمودن همه برن، بابا مالش خوب نیست. همه رفتن، اومد داخل دید دوباره داره صدا جریه میاد. اومد دیر رو نگاه کردید اسبق نشست دم و اسبق مگه نگفتم سر و صدا برای بابام خوب نیست. آقا جان میخوام برم پام راه نمیره. شب قدریه بگو آقا میخوام برم اما پام از در خونه عقب نمیره. امشب یه کاری بکن. گفتم خداحافظ ولی در دل چه آهی دارم ای عشق، غیر از تماشای تو در بارا چه راهی دارم ای عشق. بعد از تو این بارم تو را هر بار به یادم خواهد آورد، چیزی نمیماند از این عاشق که در عشقت بد آورد.